کاروان قصه. قصه های ناب و شنیدنی و به یاد ماندنی. به نام آن که در ما گفتن آموخت، به انسان در معنی سفتن آموخت. شنوندگان عزیز برنامه کاروان قصه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوش وقتیم. باز هم بنده شفیق رسولی و همکار ثبت برنامه با پیشکش نمودن یک داستان زیبا در خدمت شما دوستان گرامی قرار گرفتیم. داستان امشبیمان تحت عنوان باران از گل احمد نظری آریانا می باشد. امید است تا آخر برنامه با ما همراه بوده و از شنیدن داستان لذت ببرید. رادیوی ملی افغانستان، صدای رسای همه افغانها. در هیچ تابستانی مردم چنین گرمای طاقت سوزی ندیده بودند. از آسمان آتش می بارید و زمین به تابه داغی می مانست که می پخت و برشته می کرد. چند روز می شد که آفتاب برافروخته بود، آسمان گرفته و غبار آلود بود. باد گرمی که حرم نفس زهراگین اژدها را داشت بر گل و گیاه و آدم و حیوان می وزید و خونابه را در رگ رگ هر جانداری می خشکاند. در آغاز مردم و جانوران به پناه سایه ها می خزیدند، آه می کشیدند و اوه می کشیدند و تاب می آوردند. ولی دیری نپایید و بیتابی همه را کلافه کرد. اول بچه ها و بیماران را، سپس پیران، افتادگان و ناتوانان را و بعد از آن نفس همه را برید. گلبته ها، باغچه ها و باغ ها را پژمرده کرد و شیره جان کشتزارها را مکید. آب در چاه ساران و کاریزها رو به کاهش رفت و پوست زمین ترکید. می گفتند خشکسالی است و هیچ کس چنین خشکسالی مدهشی را به یاد نداشت. می گفتند قهر الهی است و هر چه پیش می آید از شومی شوم و در اثر گناهان نابخشودنی ماست. توبه کردند، زاری و استغفار می کردند و هر زنده جانی را که از تشنگی و بیماری می مرد و هر آدمی را که جل می زد و می کشت زود می بردند و به گورستان می رسانیدند تا بوی نگیرد و عفونتش هوای سنگین و طاقت سوز را سنگینتر و طاقت سوزتر نکند. باز هم توبه و لابه می کردند، جبهه بر خاک می ساییدند و می گریستند. اگرچه سرشکی در کاسه چشمشان نمانده بود و دعای باران را می خواندند. باران رحمت و مرحمت، قطره‌های زلال آب حیاتی که زمین و جانوران و آدمی را سیراب می کرد و جان می بخشید. قطره‌هایی که چون سرانگشتان نرم و پرمهری می توانستند صورتهای سوخته و زمین تفتیده را بنوازند، دلهای فگار را هم مرهم نهند و چشمهای خشکیده و کور امید و آرزو را شادابی و فوران بخشند. از بام تا شام آوای مرد و زن، خرد و کلان از دشت و در شنیده می شد که فریاد می زدند: باران، باران. و صداهای گوناگون کاسه ها، دیگ ها و چمچه ها، چلوصاف ها، تشت ها و پیاله های مسی، برنجی و چدنی با آهنگ های ناهمگون و ناموزون با هم و تنها از هر سو به گوش می رسید و همراه با آن صدای خسته، ناامید، گلوگیر و غم انگیز: های باران، باران، های باران، باران، به هر طرف پخش می شد و
از بام و بامبوتی ها، از کوچه و پس کوچه ها، از باغ ها و راغ های به خاکستر نشسته و فرو مرده می گذشت و با باد مسموم و خفقان آور به دورها و دور دست ها، به آن سوی آبادی، به کوه ها و دشت ها سر می کشید و به اوج آسمان می رفت و در همان جا گور و گم می شد. کسی از حال و روز آبادی خبری نداشت و اگر داشت نمی آمد و نمی دید و نمی پرسید. و از قضا هر کس که پای و دل و دماغ رفتن داشت و خری یا اسبی یا بویی و توشه و توانی برمی خواست و می رفت. کسی گلیم خود به در می برد و کسی دست زن و فرزند هم می گرفت و کسی دیگر افتاده ای را نیز سر بار خود می کرد و می رفت و دیاری نبود که برگردد و نگاهی پشت سر خیش بیندازد. هر کس که می رفت خودش را به جای مسئول و آرامی می رساند، به محلی که آب بود و آبادانی و گلبانگ مسلمانی. تنها بینوایان و درماندگان بودند که نرفته بودند، نتوانسته بودند که بروند و کمی هم از کسانی که چیزی در بساطشان بود و نخ آبی که بر خانه و زمینشان می رسید و دل به دار و درخت پژمرده و باغ و زمین فرو سوخته و اسب و الاغ و گاو و گوسفند نیمه جانشان بسته بودند و رفتن و فرو گذاشتن داشته ها و نداشته ها را ننگ می دانستند و آر می شمردند. مردم هر روز به دشت و دمن می برآمدند و درود و دعای باران برمی خواندند. دست بر آسمان می افراشتند و طلب آب رحمت می کردند. حتی سنگ قبر شهید را بردند و در جویچه گذاشتند و آب روان به سختی توانست آن را زیر بگیرد. باز هم امید مردم زنده ماند و پایداری کردند. روزها و شبها به هر گونه که بود سپری شدند و دلهای بسیاری در این راه شکستند و دیده ها از خاک انباشته شدند. اما آن روز بالاخره فرا رسید. از بامدادان که مرد و زن و کودک و بزرگ با ظرفهای تهی، چهره‌های بگرد نشسته و افسرده و اندام‌هایی از توش و توان افتاده راهی صحرا شدند. پاره ابر شیری رنگی را در دامنه آسمان خاور دیدند که شناور بود و به سوی آنان ره می سپرد، ولی با تأنی می آمد و گاهی چنان می نمود که بر سقف آسمان میخکوب شده است و نمی جنبد. این پاره ابر بالاخره در هوای دم کرده و سنگین بزرگ و بزرگتر شد و پاغوندهای عظیم و تیر رنگی هم بر آن افزودند. ابر به هر جانب بال و پر کشید و گسترد و پراگند و کوهی شد و دیوی شد و تنوره کشید و در برابر خورشید سینه سپر کرد. مردم فریاد برآوردند: ابر رحمت، ابر رحمت، خدایا شکر، خدایا شکر. خون در رگهای همه دویدن گرفت. رنگ بر رخسارها بازگشت و بچه ها از فرط شادمانی به پای کوبی و دست افشانی به دور تک درخت پیر و خشکیده‌ای پرداختند که پدرانشان پشت در پشت بدان باورمند بودند و آن را نظر کرده و تأثیرناک می دانستند. بینوایان خوش بودند، برزیگران شادی می کردند و سال خوردگان آزموده سر در گریبان اندیشه و تأمل فرو برده بودند و هرگاه چشم بر آسمان می دوختند و گذشته های دورا دور را به یاد می آوردند. چنین ابری را با چنان هیبت و صورتی هیچگاه ندیده بودند و دم بدم که آسمان به کام غولاسای نهنگی چنین سهمگین فرو می رفت بر حیرت و هراسشان می افزود. ابر که در چند ساعت بر سراسر آسمان چیره شد، طوفان گرد و غبار را
در پی خود بر زمین کشیده بود می غرید. هزاران هزار شیر و پلنگ و خرس و ببر و کفتار زخمی و برآشفته چنگال به هم افکنده هم نوا شده بودند و نعره‌های هولانگیزشان کوه و کمر و دشت و آبادی را می لرزاند و چنان بیمی بر تن و جان یکایک باشندگان نشانده بود که هر کس به سوی لانه و کاشانه و پناهگاهی می گریخت. سیاهی شب فرود آمده نفس همه را بریده بود. هیاهو طوفان و مویه و زاری اجزای طبیعت و رعد و برق چندان بود که هول رستاخیز را در دلها ساری و در رگها جاری کرده بود. نخستین قطره‌های باران که فرود آمدند و برخ را در گریزشان به پناه دیوار و پوشش در ربودند بسیار خوشایند و نوازشگر بودند و بچه ها را به سرمستی و بازیگوشی وامی داشتند. کم کم آب از سر و رویشان به گریبانها و زیر پیراهنهای فرسوده و پینه پاره راه یافت و تن خسته و سوخته و تشنه آنان را نوازش کرد. همه در شور و مستی بی خود شده دم گرفته بودند و بارانی می خواندند: ببار ببار که یخشه جو گندم درخت شه. ترانه باران از هر سو شنیده می شد و در همه جا باز می تابید: باران رحمت است، ببار ببار که یخشه جو گندم درخت شه. اما بارش لحظه به لحظه شدت می یافت. باد و باران به هر سو شلاق می کوبید و غوغای عجیب و دلهره انگیزی برپا شده بود. بچه ها که بیتاب شده بودند و به هر سو فرار کرده تنها یا با هم به خانه ها، کلبه ها و مخفیگاه های نزدیک خزیده بودند پیچ پیچ می کردند. باران با چنان تندی می بارید که گمان می رفت آسمان سوراخ شده است و از میلیون ها میلیون سوراخ و منفذ آب مانند ناوه و جویبار فرو می ریزد. گپ از فرو نشستن تشنگی و سیرابی دیگر گذشته بود. همسایه‌ای درمانده بر همسایش صدا می کرد: واو ویلا، این چه حال است؟ می بینی؟ او به سختی می شنید و با آوازی لرزان و وحشت آلود در حالی که فریاد می کشید تا ناشنیده نماند می گفت: می بینم برادر، خدا به دادمان برسد. نشنیده ای که گفتند شبنم در خانه مور طوفان است؟ این دیگر طوفان نیست، بلاست بلا، خدا نجات بدهد. و او پاسخ می داد: پناه بر خدا، پناه بر خدا. باران ساعتها سیل آسا می بارید. هیاهوی دیوانه کننده‌ای همه چیز را به کام خود کشیده بود. از اینجا و آنجا صدای خشک شکستن و فرو غلتیدن به گوش می رسید و آمیخته به آن بعبع گوسفندان هراسان و سرگردان و نعره‌های رقت انگیز چار پایان پراگنده در کشتزاران و کوچه باغ‌ها. شامگاهان بود و هوا قیرگون بود و گاهی که رعد می غرید و از رخش می تابید و ابرها در خطی دراز و شکسته می شگافتند، سیمای پرتشنج آبادی از پرده بیرون می افتاد و در پوششی اسرار آمیز و شوم فرو می رفت. آدم ها دیده نمی شدند و معلوم نبود که به کجاها خزیدند و چه بر سرشان آمده است. و هنگامی که در لابلای غلغله گوش خراش زوزه گرگان آواره بیابان هم شنیده شد، صدایی که از ترس مرگ و ستوه خفه و مست شده بود گوش اهالی پنهان و درمانده را به شدت آزرد. صاحب صدا فریاد کشید که سیل، سیل، کمک کنید، سیل. طوفان که فرو نشست، سیل گذشت و شب به پایان رسید. آسمان صاف صاف بود، کف دستی ابر هم در آن دیده نمی شد.
نه غباری، نه دمه‌ای، نه گرد بادی. هوا کاملا آرام و تازه بود. جانورانی که توانسته بودند به شدت به دشت برسند و تاب بیاورند میگشتند و میچریدند و گاهی سرشان را بالا میگرفتند و با پرسش گنگی در نگاه های رمیدهشان به ویرانه ها خیره میشدند. از آبادی کمتر اثری بر جای مانده بود. تک و تک آدم هایی هم که به سختی جان به در برده بودند و افتان و خیزان از زیر خاک و گلو پناهگاه های تصادفیشان بیرون می شدند بیشتر به مردگانی همانند بودند که زنده شده سر از دیار خاموشان برآورده بودند. همه لال و حیرت زده و سرگردان بودند و به دور خود می چرخیدند مثل اینکه چیزی را گم کرده باشند. هوا ملایم و نوازشگر بود. چشم خورشید از پشت کوه بالا می رفت و با بی‌اعتنایی به جایی که در گذشته آبادی بود می نگریست. کاروان قصه در برگیرنده داستان‌های زیبا و دلانگیز از نویسندگان خوب کشور. شنیدن این برنامه را ساعت 10:30 تا 11 شب‌های دوشنبه و سه‌شنبه از رادیوی ملی افغانستان روی موج متوسط 1107 کیلوهرتز و 105.2 FM فراموش نکنید. خب شنوندگان عزیز برنامه کاروان قصه، این بود داستان باران که به حضورتان به خوانش گرفتیم. قابل یادآوری است برنامه کاروان قصه را از طریق صفحات اجتماعی رادیو تلویزیون ملی افغانستان نیز می توانید دنبال نمایید. و تا شب دیگر و داستان دیگر شما را به خداوند منان می سپارم. بقیه شبتان خوش. الله یار و مددگارتان. ای وطن ای مادر پاکی منی، زادگاه و میهن و خاکی منی. من به نامت عشق می ورزم وطن، بی کس و بیچاره هستم بی تو من. دشمنانت ای وطن درمانده شد، عاقبت از خاک پاکت رانده شد. آسمانت از هوای عشق و پر، زین سبب خورد و بزرگت پر سرور. زین سبب خورد و بزرگت پر سرور. ای وطن ای مادر پاکی منی، زادگاه و میهن و خاکی منی. من به نامت عشق می ورزم وطن، بی کس و بیچاره هستم بی تو من. ای وطن فصلی خزانی تو رمید، فصل عشق و فصل آبادی رسید. تاجیک و پشتون و ترک و ترکمن، هم بلوچ و هم هزاره یار من. ای وطن فصلی خزانی تو رمید، فصل عشق و فصل آبادی رسید. تاجیک و پشتون و ترکمن، هم بلوچ و هم هزاره یار من. ای وطن ای مادر پاکی منی، زادگاه و میهن و خاکی منی. من به نامت عشق می ورزم وطن، بی کس و بیچاره هستم بی تو من. ما همه با هم برادر ای عدو، جملگی از شاخسار یک چمن. مستدام و جاویدان باد اسم تو،
دور بادا از خلاها جسم تو، دور بادا از خلاها جسم تو. ای وطن ای مادر پاکی منی، زادگاه و میهن و خاکی منی. من به نامت عشق می ورزم وطن، بی کس و بیچاره هستم بی تو من. سبز از هاران است و کوه و دامنت، کشت آباد ای وطن ویرانت. می کند پرواز در دشت و دیار، چون کبوترهای صلح و اعتبار. ملتی تو ملتی با اقتدار، در قبالت متحد و استوار. ای وطن ای مادر پاکی منی، زادگاه و میهن و خاکی منی. من به نامت عشق می ورزم وطن، بی کس و بیچاره هستم بی تو من. ای وطن فصلی خزانی تو رمید، فصل عشق و فصل آبادی رسید. تاجیک و پشتون و ترک و ترکمن، هم بلوچ و هم هزاره یار من. ای وطن فصلی خزانی تو رمید، فصل عشق و فصل آبادی رسید. تاجیک و پشتون و ترکمن، هم بلوچ و هم هزاره یار من. ای وطن ای مادر پاکی منی، زادگاه و میهن و خاکی منی. من به نامت عشق می ورزم وطن، بی کس و بیچاره هستم بی تو من. ما همه با هم برادر ای عدو، جملگی از شاخسار یک چمن. مستدام و جاویدان باد اسم تو، دور بادا از خلاها جسم تو، دور بادا از خلاها جسم تو. ای وطن ای مادر پاکی منی، زادگاه و میهن و خاکی منی. من به نامت عشق می ورزم وطن، بی کس و بیچاره هستم بی تو من. سبز از هاران است و کوه و دامنت، کشت آباد ای وطن ویرانت. می کند پرواز در دشت و دیار، چون کبوترهای صلح و اعتبار. ملتی تو ملتی با اقتدار، در قبالت متحد و استوار. ای وطن ای مادر پاکی منی، زادگاه و میهن و خاکی منی. من به نامت عشق می ورزم وطن، بی کس و بیچاره